سلام میکنم به همه بیننده های عزیز. من مهرداد حسنی هستم، کارگردان کوه سفید. خب متاسفانه من سر کار بودم و شرایط بهتری نداشتم برای ضبط این ویدیو، ولی تلاش کردم همینجا یه ویدیو تقریبا خوب رو بتونم حداقل آماده کنم و بفرستم. واقعیتش اینه که کوه سفید رو ما با محوریت 40 ساختیم و اساس یعنی شروع این کار و اساس شکلگیری همه این اتفاقات آقای مجید مجیدی بودن که ایشون اومدن یک گروهی رو تشکیل دادن. یه سری بچه ها اومدیم کاملا دلی، آقای مجید این کار رو انجام دادن، یه سری بچه ها جمع شدیم، همه کارگردانه جوان بودن و قرار بود اون زمان که 20 تا کارگردان هر کدوم یه دونه فیلم با محوریت 40 بسازن. ما کارو که شروع کردیم، خب برای هر توی اون شرایط هر کسی ایده خودش رو داشت، شرایط خودش رو داشت، می آورد صحبت میکرد، گپ میزدیم که به نتیجه برسیم و حالا از داخل اون جلسات یه سری طرح و ایده بیرون اومد که قرار شد اونو ساختش. حالا تا اونجایی که من خبر دارم فکر کنم که همین کوه سفید و فیلم مینیبوس ساخته شدم. استارت کار که خورد، خب من علاقه شخصی به خاطر اینکه توی فضاهای کودک بود و اساسا تمام فیلم هایی که تا الان ساختم و با محوریت کودک ساخته بودم، این طرح خیلی برام جذاب بود چون قصه رو دوتا پسر بچه نوجوان روایت میکردن و حالا در کنار اون قصه پسرها که قرار بود یک کاری رو برای اهالی روستا انجام بدن، یک مفهوم انسانی و کاملا در قالب پیاده روی 40 هم وجود داشت که این خیلی برای من جذاب بود. خب فیلم نامه نوشته شد و کار شروع شد و من توی یک شرایط سختی رفتم اون روستایی که داخل فیلم میبینید که روستاییه که توی شهر کرده و فقط 6 ماه زمستون و پاییز هیچ دسترسی به این روستا نیست به خاطر برف خیلی زیادی که به توی این روستا میاد. من حالا نمیدونم چی شد به خاطر اینکه زیادم آشنا به اون شرایط نبودم، من دقیقا توی زمستون رفتم اونجا، فکر کنم نزدیک 2 هفته 3 هفته اونجا گیر افتادم توی برف و یه خورده با مردم زندگی کردم، حال و هواشون، شرایطشون، زندگیشون و بعد برگشتم و بازیگرم انتخاب کردم و تابستون رفتیم کار رو کلید زدیم اونجا. کار سختی خودش رو داشت، به هر حال کل روستا 2 تا دستشویی بیشتر نداشت که اون 2 تا دستشویی هم فاصله زیادی داشتن از هم و اگه میخواستیم بریم هر کدوم از عوامل باید مسیر طولانی رو تیم که حتی به دستشویی بخواد برسیم. هیچ رستورانی، هیچ فضایی، هیچ استراحتگاهی وجود نداشت، ولی خب اهالی روستا خیلی با ما همکاری کردن، آدم های نجیب خوبی بودن و خدا رو شکر موتوری رد و خدا رو شکر کار رو اونجور که دلمون میخواست پیش بردیم و ساختیم. یه سوالی بود که حالا از معایب کار که خب من حرفی نمیزنم، من حسنی هم نمیخوام در مورد کارم تعریف کنم، قطعا خود مخاطب امروز انقدر باهوش و حرفه‌ای شده که خیلی چیزها رو میبینه میفهمه و اصلا خارج از درکش نیست. چیزی که در مورد کوه سفید میخوام واقعا صادقانه بگم اینه که در تمام طول مراحل تولید فیلم من و گروه تمام تلاشمون رو کردیم که به شعور مخاطب، به احساس مخاطب و به عقیده مخاطب کاملا احترام بذاریم و اساسا خب کار تو این شرایط هم خیلی سخته، شرایطی که تو داری یک حرفی رو میزنی که ممکنه شبیه به شعار بشه، حالا البته این یک لفظیه که به فیلم ها اضافه کردن. ما تلاشمون این بود که این اتفاق نیفته، یعنی سمت شعار نریم، یک فیلم کاملا انسانی با مفهوم انسانی و پسری که دغدغه مردم روستا رو داره و در پایان میاد باز هم از عنصر سینما، یعنی ما اون قصه پیاده روی 40 که وجود داشت، خانواده‌ای بودن، انسان‌هایی بودن، میومدن پولی جمع می‌کردن و یک نفری قرار بود به واسطه پولی که مردم جمع کردن بره کربلا که حالا نائب و زیاره اونها باشه و همه باش در تماس بودن،
اون تصویری که اون به واسطه پولی که جمع شده بود و این مردم بهش دادن و میره کربلا و خودش میبینه، همون تصویر رو مثل یک سینما این بچه ها برای مردم روستا اکران میکنن. و این حس و حالی که خودم واقعا بهش اعتقاد داشتم این که خود آقا امام حسین متعلق به یک منطقه، یک جای خاص، کربلا، عراق و فلان و فلان نیست. حتی توی روستای من هم، توی یک روستای دور افتاده هم امام حسین هست، کنار اون کوه، کنار اون درخت، کنار اون برکه آب. امیدوارم که از فیلم خوشتون بیاد، لذتش رو ببرین. من این تمام توان من تو اون زمان بود، تمام توان گروه خوبم که مردونه کنارم تو شرایط سخت وایستادم و این فیلم ساخته شد و خیلی خوشحالم که این شرایط بعد از اومدن آقای آذرپندار فراهم شده که فیلم هایی که به هر دلیلی نادیده گرفته می شدن یا کم تر دیده شدن دیده بشن. امیدوارم که مخاطب لذتش رو ببره و خیلی هم دوست دارم که اگه جایی شرایطی فراهم بود نظرات شما رو هم از نزدیک در مورد فیلمم بدونم. امیدین که از فیلمم لذت ببرین و لحظه های خوبی براتون آرزو میکنم. ممنونم.